هلو گایز، خیلی خوش اومدید به این ویدیو. علی استست هستم و همونطور که میبینید یه اسمبل دیگه، البته با 1650 سوپر. فکر کنم چند وقته انواع اقسام سیستم با 1650 سوپرهای مختلف براتون اسمبل کردم، لذت ببرید دیگه. اینم که اینجا هست 1650 سوپر ادوانس، یه 1650 سوپر جدید. بریم برای معرفی قطعات و آنباکس و اسمبلش. بچه ها قبل اینکه بریم سراغ اسمبل این سیستم گیمینگمون که تقریبا جمع کل قطعاتش شده 30 میلیون تومان، حتما چنل یوتیوبمو سابکسرایب کنید، یادتون نره ویدیو رو لایک کنید و نظر، انتقاد، پیشنهاد هر چی هست بنویسید دیگه تو کامنت برام. مرسی که هستید. خب بچه ها قبل اینکه بریم سراغ اسمبل این سیستم توضیح بدم. این سیستم و اون سیستم قبلی که برای ماینینگ بود قبل عید، یعنی تقریبا تاریخ 25 اسفند سال 99 خریده شده. یه ذره اوضاع بازار داغون بود ولی حالا به هر حال قطعات خوبی خریدیم. خب برم سراغ معرفی قطعات. از جعبه کیس شروع کنم. عشقم Z2 پلاس هیرو، مادربرد 2460 مادربرد 2460 MA Asus، واقعا مادربرد خوبیه تو 2460. این پاور که حالا بعداً توضیح میدم. کارت گرافیک 1650 سوپر ادوانس Asus، کارت گرافیک 1650 سوپر ادوانس Asus. عرضم بزرگتون که این بسته کوکم که اینجا میبینید 10400 F 612 ترد. عرضم به حضورتون که برای کولر سی پی یو هم یه دونه اینتل استوک گرفتم، چون کولر سی پی یو به هیچ عنوان زیر 1 تومن، نه زیر 2 تومن هیچی پیدا نمیشه. خب عرضم به حضورتون که خب اس اس دی کینگمکس 240 گیگ که قبلا توضیح دادم، قابلیت خوبی داره، قیمتش هولوش 900 تومن، قیمتش داره میره بالا. و اما رم ها، اوضاع بازار رم هم خیلی داغونه. حاشیه فرکانس 3000 CL 16 رو خریدیم 1,450,000 تومان. واو. خب اون از اون بچه اینجا یه ترا وسترن بلو دارم برای این کیس و البته یه وبکم CD270 لاجیتک برای دوست عزیزیم که داریم این سیستم رو اسمبل میکنیم. استریمر، اسمش هم مثل کاستومه، فورتنایت استریم میکنه. حتما اینستاگرامش رو فالو کنید. آهان بچه‌ها هم رفت پاور رو توضیح ندادم. UK 650 برنز گرین، 650 برنز گرین 4 میلیون نیم، خدا وکیلی نمیارزه، ولی خب اوضاع پاور هم یه ذره خیته. کارت گرافیک هم بهتون گفتم قیمتشو 12 تومن 1650 سوپر ایسوس. اینم بهتون بگم که نمونه تو کفش، چون واقعا 1650 سوپر هم دارن قیمتشون میره بالا، خدای بسته. خب این از قطعاتمون. بریم سراغ آنباکس و اسمبلش.
بچه‌ها اینم از کیسی که اسمبل کردیم امروز. دیگه دارم براتون اسمبل‌های سرعتی میزنم که حال کنید، زیر نیم ساعت اسمبل میشه هر کیس. حتی چون آر جی بی نداره. دوباره اگه میخواید یه توضیح درباره قطعات میدم. سی پی اون i5 10400F بود که قیمتش هولوش پایین‌تر از 4 تومان اومده، خیلی خوش قیمت بود. مادربرد اون B460 MA ایسوس بود. دو تا رم کینگمکس 3000 CL16 8 گیگ که در جمع میشه 16 گیگ. کولر سی پی یو خود کسی که براش اسمبل می‌کردیم گفت یه دونه کولر سی پی یو داره، ولی من یه استوک اینتل براش انداختم، قیمتی هم نداره، تقریبا 100,000 تومانه. کارت گرافیک اونم در نهایت 1650 سوپر ادوانس ایسوس. پاور هم که بهتون گفتم دیگه 650 وات برنز گیرین، خلوش 4,500,000 قیمتش. جعبه کیس هم که دارید می‌بینید دیگه، Z2 پلاس هیرو. این از قطعاتمون. خب بچه‌ها این سراغ روشن کردن کیس و این LED سفید خوشگل به قول گرین IC LED. یه کولر سی پی یو قشنگ میاد بندازیم ما این سیستم خودش. خب بچه‌ها این حتما کولر بهتری قرار میگیره روی این سیستم، ولی با همین کولر سی پی یو هم بالاتر از 85 درجه نمیره دمای سی پی یو مون. و دوباره یادآوری کنم که این سیستم قراره باشه استریم فورتنایت بشه. بعد دوست عزیزمون مستر کاستومه که استریم فورتنایت میذاره و اکثرا هم کاستوم زیاد میذاره. حتما برید استریمش و آیدی اینستاگرامش هم میذارم. بچه‌ها تست گیم هم گذاشتم با این سیستم، واقعا وارزون رو ترکوند. واقعا توقعی که 1650 سوپر داشتم برد بالاتر و من واقعا تو این فکر بودم که چقدر فرق میکنه 1650 سوپر با 1650 سوپر. مثلا ایسوس با زوتک واقعا فرق میکنه چون فرکانسشون فرق میکنه. اف پی اس تو گیم هم یه فرق قابل محسوس، یعنی واقعا فرقی که هر کسی حس میکنه توی گیم ها داره توی اف پی اس گیم ها. ولی باز به هر حال این کارت گرافیک 12 میلیون پولش. حالا برید تست گیم هم ببینید توی وارزون بتل رویال. از من دیگه خدافظ.